بسم الله الرحمن الرحیم. بار الله در این لحظه و در تمام لحظات سرپرست و نگهبان و یاور و رهبر و رهنما و چشم ولیت حجت ابن الحسن العسکری امام زمان باش تا لحظه‌ای که حضرت را آنطور که خوشایند او ساکن زمین فرمایی و بهره طولانی برای حضرت مرحمت بفرمایی. درود تو بر او و بر پدرانش باد. خیلی خیلی خوشحال هستم که در خدمت شما نیکان شایستگان قرآن دوست هستم و انشاءالله آیاتی را از جزء دوم قرآن کریم آیه 155 تا 157 سوره مبارکه بقره را بر شما عزیزان میخوانم و معنا میکنم. سروران عزیز و گرامی توجه داشته باشیم که این آیات یک رمز آرامش در زندگی را برای ما و شما بیان میکنه و همچنین راه رسیدن به وجود نازنین حضرت مهدی عجل الله تعالی فرج و شریف، رسیدن به ظهور، رسیدن به جامعه مدینه فاضله، جامعه ای که حاکم اون جامعه آقای امام زمان باشه و عدل و داد همه جا را فرا گرفته باشه. خب توجه کنیم به آیات: ولنبلونکم بشیء من الخوف. ولنبلونکم یعنی حتما حتما ما شما را آزمایش میکنیم، امتحان میکنیم. بشیء من الخوف، به یک چیزای شما را امتحان میکنیم. این چیزا چیه؟ یعنی یک امور، یک مشکلات، یک مسائل بر شما پیش میه که شما به اینا امتحان میشین، باید این امتحان ها را تیر کنین تا برسین به اون مقصد و به اون موقعیت. من الخوف، اول ترس، ناامنی، والجوع، گرسنگی، مشکلات پیش میه، گرسنگی پیش میایه، قحطی پیش میه، و نقص من الاموال، نقصی از اموال پیش میایه. یعنی سرمایه شما میبینید که ساقط میشه، سرمایه شما از بین میره، یک روز پولدار، روز دیگه میبینید بی پول شدی، بی ثروت شدی، بی مال و بی منال شدی. و الانفس، جانها گرفته میشه، عزیز شما، خدای نکرده فرزند شما، خدای نکرده مادر شما، پدر شما، اینا همه امتحانات الهی است. و الثمرات، میوه ها، باغ ها میبینی که آفت میزنه، اینا یک امتحانات الهی است که پیش میآید. عزیزان، سروران گرامی، ما در دنیا نیامدیم که آرامش داشته باشیم، در دنیا نیامدیم که آسایش داشته باشیم. اصلا دنیا جای آرامش و آسایش به این معنا نیست. آرامش مادی، آسایش مادی، بله، آرامش معنوی هست، آسایش معنوی هست. باید به این توجه بکنیم که خداوند متعال فرموده که حتما ما شما جامعه ایمانی را امتحان میکنیم و آزمایش میکنیم. شما اگر در راه حق قدم بردارین، در راه خوبی قدم بردارین، در راهی قدم بردارین که بخواین یک جامعه که در او جامعه دین حکم فرما باشه، این مسائل پیش میآید، دشمنی موقعیت ها را بر شما پیش میاره. اما و بشر صابرین، بشارت بده به انسان های صبر کننده، آدمایی که صبر میکنن، آدمایی که صبورن، یعنی آدمایی که همه موقعیت ها را میبینن اما خود را از دست نمیدن، باز هم به مقصدشون فکر میکنن و راهشان را ادامه میدن، از نمازشان، از روزشان، از حمایت از علمای دینشان، از حمایت از رهبرانشان دست بر نمیدارن. اینا را بشارت بده. در احادیث روایت آمده که بشر الصابرین عند ذلک بخروج القائم، در چنین موقعیتی به انسانهای صابر بشارت بده به خروج حضرت مهدی، که در احادیث روایت فراوان و متعدد آمده که قبل از ظهور حضرت مهدی امتحانات و ابتلاعات و آزمایش های بسیار سخت و سنگینی بر جامعه ایمانی، بر جامعه مؤمن میرسه و وارد میشه. خب حالا صابرین کیا هستن؟ الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. اینا کسانی هستند که وقت به اینها مصیبت برسه، قالو میگوین، یعنی معتقدن، انا لله، به درستی که ما مال خدا هستیم، و انا الیه راجعون، ما به سوی خدا باز میگردیم. ببینین، این اعتقاد به انسان آرامش میده، به مؤمن آرامش میده. وقتی ما معتقد هستیم که من ملک خدا هستم، خب اگر ملک خدا هستم، خدا هر کاری در من انجام بده، خب اختیار ملکش داره. و وقتی معتقد باشیم که من به سوی خدا باز میگردم، بالاخره میفهمم که خداوند متعال جبران میکنه، پاداش میده اگر با من سختی بده، اگر با من دشواری بده. بالاتر از این، نه تنها من صبر میکنم، بلکه حتی آرامش پیدا میکنم، چون از طرف خداوند متعال است، چون که خداوند متعال تدبیر کرده، او سنجیده، او برای من برنامه ریزی کرده، پس من به او آرامش میرسم. بلکه یک مرحله بالاترم داریم و او استقبال است از سختی ها و دشواری ها،
اللهی که مدیر است، مدبر است، اللهی که عالم به همه حقایق است، عالم به مصلحت من است، دنبال من، دنبال ای است که من به کمال برسم، خدایی که میخواهد من رحمت خود شامل حال ما بسازه. خب اگر او بر من یک سختی و یک دشواری بده، حتما او سختی و دشواری به مصلحت من است، پس من از او استقبال میکنم. یکی درد و یکی درمان پسندد، یکی وصل و یکی هجران پسندد، من از درمان و درد و وصل و هجران پسندم، آنچه را جانان پسندد. خب پاداش اینها چی میشه؟ اولای که علیهم صلوات من ربهم و رحمه، اینها کسانی هستند که از طرف پروردگارشان درود خدا شامل حالشان میشه، رحمت و مهربانی خدا شامل حالشان میشه، و اولائک هم المهتدون، اینا افرادی هم که هدایت یافتن. میخواییم به جامعه ظهور برسیم، میخواییم به حضرت مهدی برسیم، باید صابر باشیم، باید مقاوم باشیم در برابر سختی ها، به امید اون روز که آقای ما، مولای ما، امام زمان هر چیز زودتر بیاید. و السلام علیکم و رحمت الله.